بسیار خوب. بیایید یک نگاه عمیق‌تر بندازیم به بخشای از یک متن خاص به نام تاکتیک‌های هو. چگونه یک مرد را فریب دهیم. این متن خیلی مستقیم میره سر اصل مطلب و از شما میپرسه چرا واقعا این همه وقت و انرژی و محبت میذارید توی روابط اما گاهی حس میکنید اونقدری که باید ارزش دریافت نمیکنید. درسته. چرا مثلا اون هدایای خاص یا اون توجهی که فکر میکنید حقتونه رو نمیگیرید؟ دقیقاً نکتهش همینه. نویسنده انگار حس میکنه خیلی از شما از این وضعیت ناراحتید ولی خب نمیدونید چطور عوضش کنید و ادعا میکنه راهی هست. بله و جالبه که این منبر یه زاویه دید خیلی مشخصی داره. شاید حتی بحث برانگیز برای بعضیا. در مورد دینامیک روابط و اینکه ارزش چطور رد و بدل میشه یا حداقل ارزش درک شده. آها. یعنی سعی میکنه تحلیل کنه چرا حالا با تعاریف خودش بعضی خانوما به قول متن مزایای مادی میگیرن و بعضیا نه. البته ما اینجا فقط داریم ایده های خود متن رو بررسی میکنیم، خب نه تایید میکنیم نه رد. دقیقاً. فقط گزارش میکنیم چی گفته. خب منبع از اون حس سرخوردگی شروع میکنه، زنایی که حس میکنن گیر کردن. مثلا از نصف کردن پول شام گرفته تا اینکه خودشون باید رانندگی کنن برن سر قرار. بله این مثال ها رو میزنه و بعد به اون چیزی اشاره میکنه که اسمش رو گذاشته قرص تلخ. یعنی چی؟ یعنی دیدن آدمای دیگه که شاید به نظرشون کمتر لایقن ولی دارن برنده میشن به قول متن. آره. و بعد این سوال رو میپرسه چرا وقتی میتوننی مشارکت کنی نفرت برزی؟ اینگار میگه چرا حسرت میخوری؟ برو یاد بگیر. و همینجاست که یه تمایز مهم رو میاره وسط، با اصطلاحات خودش البته. یه طرف میگه زنی هست که رابطه جنسی رو برای لذت میخواد، جذابیت، نیاز فیزیکی. حالت معمولش یعنی. بله. طرف دیگی کسیه که متن بهش میگه هو. حالا باز طبق تعریف خود متنا تأکید میکنیم که این تعریف متنه. دقیقاً. کسی که از رابطه جنسی به عنوان یه ابزار استفاده میکنه برای رسیدن به مثلا موقعیت، پول یا کالاهای مادی. خب پس این دسته دوم رو هم باز خودش تقسیم بندی میکنه؟ آره 3 دسته میگه. احمق، معمولی و باهوش. ولی فوکوس اصلیش روی هوی باهوشه. این هوی باهوش چی کار میکنه دقیقاً؟ طبق متن این زن کسیه که فقط روی ظاهر یا جذابیت جنسیش حساب نمیکنه. بیشتر از هوشش استفاده میکنه برای رسیدن به هدفاش. حالا چه آپارتمان باشه، ماشین، نمیدونم پول شهریه. و نکته جالبش اینه که میگه گاهی حتی بدون نیاز به رابطه جنسی این کار رو میکنه. این ادعای متنه، بله، که یعنی اونقدر باهوشه که میتونه بدون اون هم به خواستش برسه. یه تشبیه هم داشت، درسته گفتی؟ آهان، آره. میگه هوی باهوش میدونه چطور از قدرتش مثل حلقه گرین لانترن استفاده کنه. چه تشبیهی؟ انگار یه جور ابزار خیلی قویه که فقط باید بلد باشی ازش استفاده کنی. و اضافه میکنه که این کار نیاز به اعتماد به نفس تزلزل ناپذیر داره. خب نکته بعدی که خیلی روش مانور میده اینه که این تکنیک ها یا همون ترفندهای زنانه و هنر اغواگری که میگه برای همه است. یعنی ربطی به ظاهر نداره اصلا. میگه هر زنی میتونه یاد بگیره و استفاده کنه. همینطوره. و هیچ مردی هم در برابرش ایمن نیست. حتی میگه هیچ کس هوناپذیر نیست. اینو مستقیما به شما شنونده میگه انگار. بله و این میرسونه ما رو به هسته اصلی استدلالش. موفقیت تو این بازی به قول خودش به خوشگلی و این چیزا نیست لزوماً. بیشتر به روش‌ها و تاکتیک‌ها ربط داره. یعنی یه جور مهارت اکتسابیه. دقیقاً. میگه مثل مونتاژ کردن کمد ایکیا میمونه. یاد گرفتنیه. و اگه شکست خوردی تو رسیدن به اون چیزایی که متن میگه، تقصیر این نیست که قطعات رو نداری، احتمالاً مراحل رو درست نرفتی. چه نگاه مکانیکی، یعنی خیلی فرایند محوره. آره خیلی نگاش اینطوریه. خب پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کنیم، ایده اصلی که از این منبع بررسی کردیم چی شد؟ به نظر میاد میگه رسیدن به یه سری نتایج خاص تو رابطه مثل گرفتن حمایت مالی یا مثلا هدیه‌های گرون بیشتر از اینکه شانسی باشه یا به قیافه ربط داشته باشه به تاکتیک و طرز فکر ربط داره. درسته.
همون چیزی که اسمشو گذاشته رویکرد هوی باهوش. بله، و نکته مهمش اینه که ادعا میکنه این میتونه حتی جدا از بحث رابطه جنسی باشه و بیشتر تمرکزش روی اعتماد به نفس و اون تفکر استراتژیکه. خب و این جنبندی خودش یه سوال مهم رو برای فکر کردن میذاره روی میز. تمرکز این متن خیلی شدیده روی گرفتن ارزش مادی. درسته. همش بحث گرفتن بود. یه فکر نهایی برای شما که دارید گوش میدید میتونه این باشه. هزینه‌هاش چیه؟ پیامدهای ناگفتش چیه؟ اگه کسی بخواد همچین رویکرد حسابگرانه‌ای رو تو روابطش پیش بگیره. هم برای خودش، هم برای طرف مقابل، هم کلاً برای روابط انسانی. دقیقاً. این متن یه نگاه خیلی خاص، شاید بگیم خیلی معاملاتی به روابط داره. حالا اگه این نگاه بخواد گسترده تر بشه، تأثیراتش چی میتونه باشه؟ یه چیزیه که میشه بهش فکر کرد.